داخل اتاق خواب مامان یکم شیطونی که تنبیش کردم گم برم اتاق خواب و کار البته فکر کن هر وقت که فکر کردی اینطوری دهانه انجام نده بیو بیرون. الان رم اتاق تا بابا را برو مامان. خب سلام ها بهتر رو بی حالش؟ به کارهای بدت فکر کردی لنا؟ تصمیم گرفتی دیگه اون کارا رو تکرار نکنی؟ آره؟ آره. کارهای بدت فکر کردی؟ نه. خب دیگه انجام ندی یا؟ نه. باشه؟ نه دخترم دیگه بیا قول بده به مامان. قول بودو. قول بده به مامان. آفرین. چیه مامان؟ وسیله مامانو گذاشتی توش؟ اشکال نداره. ببندمش دستم کسی پسر کن. دستم بشور. میوه پوست کردم برا تو، برا ننه، برا مامان جون. دیگه کارهای بدت تکرار نکنی مامان. دختر من بزرگ شده. در روز دیگه 3 سالش میشه. آره تولد برات میگیری. آره اسمت هم میخوام امروز میخوام عکس بگیرم از چهره خوشگل دخترم. بگو خب بعد ببینیم بخوری من بعد ببرمش ثبت نامش کنم دخترم و بیایش. چه خبر انا خوبی؟ سلامتی؟ قربونت برم. سلامتی دردت برم. شناسی تنگی و بیبین مانم دیگه تنگی دیریه چه خبره؟ قربونه سلامتی دبوش مویقم مشغل کاری زیاد اصلا که بخوام بیام اوبر نیترم. حالا انشالله ایام یه سری زنم برم دست در نکنه. ممنون خیلی تشکر. ما بیا اینجا بشیم. چی کنی در قربونه سلامت بی ممنون. همین درگیر بارداری ما چلاک مبارک و بشوری دلکشی. قربونه سلامت بی چلا مندنی ماندنی روستی چند شده؟ آتا میگی خوبه؟ تا چند برام دابر داشت. نالش که مطلع خانم نالش. کی نداشت؟ مطلع آمش. چاچاش داشت. و نه واسه میخواستم بکنشون نالش. نه چه پای میده بسش. نه یکی تا دون میخواد تا کران میخواد و سلامتی سیکاش میرش و سلامتی دلکشی دا قربون برام نمیخوای مطلع خوش میخوای که قربون نخواد. نه مطلع گو بلش مگو بلش تو کوی جا دورم داشتی دا دورم باسی بچه داشته بود درا با پروال خشه اخوزی میرش فرزن نیسته یعنی چی که میرش اشتباه که دورمون از دنیسه سرش قبلش داشته ما نونست قلبش داشته ما نونستی که سر رزن سشیسی ایدینا بردیم کم بعد یکم پشیمونه با کارلش. ما هم یه فرصت دام استی زندگی حالا تا بینیم خدا چی خواه. نه انشالله که خوب بودا
ما آنه نیستی ها باشم بسوزی دا شلای بچنم زردش نکنی گناه دارست نه خدا قلبش تشکیل و بیش وقت میکنم این کار نیبو کنم گناه شد بچنه کن و یادم کردم رو با دوشترین بسوزی وی زمونه بسوزی با میره با قومت خیشتم با می خدا بچتم و دنیا میا با بسوزی سرگیه رو ما دوشترین زحمت بکشی از غیرین بزن کار مردن کار تا بیت روزگار رو با بسوزی و میره تن با تو بسازه عزیزم خیلی شدیدی بچتم باشه چی پنج سارا تمرین سارا میشینیم باشه چشم بلا بود من نبرم همین اینو بیا خفیره Bien. های بخور ما خفه قربون خفه کنی سارا میشینیم Şur sarı tane şu da inanmıyor buraya. هرچی خیلی رویم بیام سارا چشم Şöyle hem kim sarı biliyor ha? بیا جبش یه خبری و میم هر روز بانجری کننده Ki. همون وادم رقیه همش بچینم مشو هم نیست آبنو یک جا برو بیرو کار بکن لباسشو من نیترم ایتونو لباسشو نیترم جا برو کن همیشه گیره میدم Kod kes kar dersen ki. من نیست آزنده من مجبور بیام زی من را میرم الان نیترم هر دمون نمون یه دولومه یه بانجر کنم و بیا برای جان نبرو بیا برای چی درست کن بیا برای خمیر کن من خود نیترم خمیر کنم کی باید گفت؟ هم روزش، ها؟ روزم روز میگم تو بیا خمیر کن من نیترم من مجبورم خمیر کنم هم کن که من هوش نی با جام من بودی خمیر کنم دیگه نیترم من دی طبقه نارم ولی کردم میمیرم باسی من چه کنم نه هم یه دولی ترم چه کنم ترم جاب رو کنم ترم خمیر کنم ترم لباس بشورم همیشه گیره میدن من حوصله‌اش Dina ندارم burası ne? Guşu ben arayayım ama selam uzayınca sağ çevirsin. برو زنگ بزن دایی پاش برو گوششو بیا Ama dayı bu. خودش نگویی پا یه چه حرفیه مهم ذاتنا پا یه چه کاری که انجام بدی پا ما عروس آوردن کمک حالم و مثلا نگاه همه کار علمه بکنم ولی که خودم کار خودم میکنم ولی میتراده کار تنه بکنم وش نگویی و شبگام دامون کارت خو میکنم جامعه رو فهم خش میارتن چه میدون غذا میخوندن قولیل میخوام میشورم دی یکی می بالمونه گرفت چیزی میخوام نیتونم بیام سیده کار کنم میخوام جان من یه دولویم نیتونم کار خو من زوره کیم کنم دیگه من نیتونم کار کنم با چه کنم Babam zayın zayın ama buru mevlidin evi zaman. Gom seçip zinet söyleyip evde. Alo. همینه خوبی؟ چه آدم داشتی که بچه حرفای زدی؟ حتی هم تره کارت نندام میکشی که بیا کارل میکنه اونم جوروسیم که خمیر کن اونم بکن لباس چه بشو چه وظیفه دار؟ تو وظیفه داری آقا؟ تو باش کار بی خود کردی؟ عروسمه من خیلی زحمتشون کشیدم حالا تو مزاحم میذارم اولی تا چه ستلاغت نه واقعا تیم کار لکنین اگه داخل تعمیر چی کردی؟ همطوری ظرف چی کردی؟ تو ادام میگی برای او کار کن تو باید از بیشتر تو کاری نکنی کارل خوشه کنه سانتی که بیا کارل نکن خب حالا زنگ زنم برش تا من این حرفر چنه که تو پشت گوشی زنی باش ما کارل خو میکنم و هم که بیا کارل رو نکن که خب هم یه دولو تو دوا کارسی ما بکنی نمو بیام کارل هده چه ما؟ هی قرقر حرف مفت زنه اما وظیفهشه باید چه کار کنه. وظیفه دارم یا ده؟ تیمو از آی خوره نون چی کنه با خواهی خواه میچشم خوشه پکی نه نمیده او رو غذا خره الکی درو من زمان این رمورم غذا بخورم خانم سازی و خودشتم که موچی مینومه چاله چی میدیش کنم غذا مدیش کنم سرش اینو میان جا کاری نکنم که من بگید لباسی من چی کنم اوزایی گتو میام کارش بکنم و کجا کارش نکنه نه
Teyzen de öyle de. Gel, gel, öyle güzel, ama güzel. Cevap cevap neden? Damını sözü. Girer mi cevap neden? Yapyan sana kime kesiyor? Ya hala tuvaleti kime? Ya çubuğa çıkar zahmetine kesiyor. Ders ağrıyor oluyor. Zahmetine kesiyor, bir görsün ki. Ama kâr geldim park yerdim. Kâr güzel park yerdim. Kâr geldim için, kâr cevciydim. Kâr tüleki yerdim, kaynar gepuk yerdim. Zeneşimden, zorlaşımdan, sağlık cevabım. Hala ki bana zaftının, evine atıver kâre limana kura. Ben kunitem. Bilirsin kobi bir hani tekrar. Tabra abrutuna aldırdım başım dertini. Sürekli bir hani tekrar. Buradan parken zahmet canla keçi. Kâr bazı Ha zaman kesisi şunu tabu dostum. Hala gider zannesine var. o dosti, ne dosti, içi dosti. O şan kulabiya ama gele dosti, rame dosti. Doğurmuş bir fan neçe. Hala ki doğru bir muhba zahmet şuna keçim. Hiç anlıyorsun da. Ders hali. Kar dünyanın amcam dedim ben zaten yardım çağırdım. Dayına bu Niye zaten oturuyorsun? şişme, yazma lav olsun yardımdan. Hala onu hamını zaten, niye ham zaten da? Bas kondarım. Niye ham, aziyetim ne kadar. Hala. Gomse. Göte, zine göte. Baş bu adam خیلی زحمت کش آنه کشی. حالا با دامن دامن Beğenme. Kaçı beğenmedi. nereye dönür? Yesin mamanı. Sıra. زحمت ایشانه کشم و بعد وقتی بسیاری تردخونی ما ایشانه گپو کردم هیچی نوشتیم خب هیچی نوشتیم رفتیم بعد وقتی اونم با خمون نوشتیم ایشانه گپو کرد یه وقت نشاندم مدرسه درس خوندم نشوندم جورو شوندم بعضم اونا خمون نوشتیم رنگتی همسامون یه زمینی دادم منش ساخت درست کردیم بعد وقتی کردیم دیم به چلن که گیرمون کرد گپوشون کردیم با بدبختن که رحمت خدا را دستم پاجوگی ردم گندم پاک روسی ها ردم تولکی کردم رم لوبیات چیدم رم جود چیدم گندم چیدم تا اینو نه یه بدبختی کردم اشان دار گپو کردم رتون کردم حالا که من بدبختی کردم حالا اشا با من زفت کنی و اینجا که زفتم کنی اذیت میکنی زفتم که نیکنی اذیت من کنی اگه کار انجام ده برد نون بپر برد جان رو من بس کن دارم یه لحمه نون دارم کن بپرم من هوشم نشستم بچه مونه اینجوری کن و نام اینجوری کن و نام دا ایدو میتونه حوصلم نکردم زفتم که نیکنی بوتا بود مسلمان دا کی حافظه؟ بچه هست همه شد خود کرده؟ حالا چه کم هرچن حافظه؟ اینو بوتا بود مسلمان دا منم بالا بودم زفتم کنی چی زفتم کنی من دا Kamu baca tu madam yang boleh itu nursery boleh nom zari. Kecil je. Kita boleh उसमें क्या नाम है? Sota dot zari. Tanya ni cakap. Kita ni mana zari ni? Mana boleh Salman dah kalau kecil ya dulu. Nah, Ah. okey. Lekian orang gitu. Allah. Zanjal bami sahaja. Itu tak boleh Salman. Osun awas ni bawa zanjal. Zanjalan. Itu boleh. Ah. Zanjalan tu boleh ni. Maa pun pakai dulu zaman dunia nak macam. Allah boleh nak berzifat kita mana boleh Salman dah. Nah.
انا راحت نبود انا هرچی خود خیلی ضبطم الکی کنه کن چه گوشت بگو ضبطم کنه الکی نگون پایین چه داره داره جلو ما هم حرف میزنن بگو که دام خیلی زحمت کشید خیلی بعد وقتی که تاشانه رو غرق رسیدم آره مامان چی داره؟ آب میوه شیشه ای داره؟ خب داشته باشه عزیزم. برای چی؟ فهم میخوای؟ ما به خدا فعلا پول ندارم. بذار قوقمو بیا برو شیشه بگیر بیا من خودم برو شیشه برو ببینم شیشه‌ش چجوریه. برو بالا شیشه‌شو بیا. شیشه بده بگم مامانجو مامانی من باشه برو منم میام. تا اینا رو ببرم پیش مامان جو منم میام. برو بالا فعلا. برو شیشه بیا تا برات بخورم وایسا مامانی بیا نیافتی آب میوه شیشه ای داری؟ برو نگاش کنم جلدشو بیا. یالا بگو به مامان یالا بگو. ام اپراتور میخواد. ام اپراتور اومده. نه جلد آب میوه شیشه ایش هم میخوام ببینم. بذار ببینمش. بیا ماما اجازه بده. کدومه؟ اینه ماما از اینا میخوای؟ خب باشه میدونم برای دوتاتون میخرم. بیا باش فقط تو باش بیا بتا بریم ماما. خوبه؟ چی کنم؟ ایدونم نه مونه بیا مامانی بیا بخور نه؟ بیا بریم شیر موزه دیگه بس دیگه همه شدن. بیا بریم اجازه بدی پسرم بیاد پایین؟ بیا بریم این بریم خودی بیا این یکیش اینجا این تو اجازه گرفتی ماما؟ از زنده اجازه بگیر بعد. آره؟ برو. برو. بیا بریم. نمیدونم. چی توش نیست؟ چی توش بود؟ مامان رفت. چی؟ بده کنش؟ بده؟ آره اینه؟ باشه برو آروم برو عشقم آروم برو Fatih. چشمی افتاد؟ نه مگه بده میگم آروم برو مامان آروم برو Fatih سینه صبح اپراتور گناه داره بنده خدا خیلی زج کشید. مامانم یکم بزرگتر بود خب ولی همه چون بچه بیاموزی که خدا بیامون با ما رحمت خدا رای
بعد خیلی زحمت کشید. یه چند سال، تقریبا یه 10 سال پیشم داییم با کارم و تفریح بگردن. خب یکی به دایلم گموبی تا الان، یعنی 15 سالشش انتظاره. واقعا؟ به خدا نه اطلاعی بهش داره نه هیچی. چطور گمومی یعنی چی؟ باید اینجا قبلش یه تصادفی که خب یه تصادفی که قبلش یه تصادفی کرده بیم خب دماره بیم کمان. بعدی که دماره بیم کمان خب کسی که به هوشمه مادر بون خب حافظه شو دایم به دست دایی بید. بعد از ما داخل کما بید ما چقدر دعا چقدر سنا کهیم تا به هوش بیاد. واسه که به هوشمه فهمیم حافظش دست دا، حافظش که به دست دا یکم سخت بیستیش. بنده خدا با موتور که تصادف کرده بید اگزاز وصله بید و سر شونش و گوشش بلند گوشش به دست دایه بید. یکم سر گوشش افسرده و بیده نیترس ملش رو کوتاه کنه. کلا ملش همیشه لش بلند بود. بعد از 3-4 ماه یکم که مثلا حافظش دست و میبی یکم ایور و بر با کاین گشتن استری که کاین رایبین و اومله تفریح. من تفریح ما خیلی توضیح بید؟ نه خود نه خودم بعد من اوملق تفریح دایم درومه بخوام رسل بار بنن یه چوی درست کنم ایشان بیان. بعد به کاملی ایبیننش که به اوت های کنه ایره ولی ده مثلا متوجه نیو بون که مثلا رای رسیه یا نه. بعد که اینو بعد از یه ساعت ایران سر بار بونه بینن من رسیه یا نه چوی برخ بخورن ببینن اصلا دای امیر رو نیستن. بعد اینقدر گشتیم نزدیک ما چقدری؟ 6 ماه گشتیم. 6 ماه یه سره گشتیم عکسش رو چاپ کردیم ایور او بعد مثلا من یه اویلی رنگ ما فکر کردیم مثلا واسه من من یه اویلی رنگ که خطرناک اینا خاص میکنه وجدان. از این مارال بزرگ هستن یه قسمت به اینقدر سبال عبور بی یه مار بزرگ موری بی مثلا او دایی کنم اگر یکی ده و هلو خوش نبیار او مثلا سنگ میزه که مار بره با چون میزهش کلا او مارکو دایم خطا مارکو خیلی بزرگ بیاد منطقه سوال عبور بیاد خیلی پیگیر بیاد در پدرش نکن بنده خدا هم 2 نفر بردیم درامه بیاد که لباس شا بردیم خاک کنیم تا سرد و بود ولی اصلا دل نینه اگه بچه برگرده نه تا از بس که گیر به سر تلش میبینه خیلی زج کشی حالا که مثلا ایبینم ای تو باش رفتار کنه اصلا جیگرم تشی گره تازه رایم دم هوش دایمینو 1000 حرف ایزان گمشان خود کنین اگر این تری زفتش کنین قشنگ بگو اوت دایم خوش خبر ناش بنده خواه گفت مچو بی گم زینت ایتوری گوده بو بی خود که یعنی چی حرف دزه یعنی چی نبوید برو نه من جای بیا بیا برو ماکان باز یه هم عکسشه یه عکسشه جمعون هم بنده ها 19 سالش بی یعنی اگر حالا بیه الان 32-33 سالش خدا کنه یه روز پیدا بود نه ما یکیم چون حافظش به دست دایه بی شاید هیچی مثلش خردم و بیوش و بی کسی برده اصلا نونیم چه بیاد موقع چند سالش بی چیه گمو بی؟ 19 سالش
15 سالش بی؟ 19. 19 سالش بی؟ سخته. آدم چشم انتظاری یکی بوه خیلی سخته. طرف مثلا اگه ها بچم مرد پنجشنبه رفت سر قبرش. یعنی که نون بچهش کورونه چه اتفاقی سیش رسد خیلی سخت استش. دقیقا. اگه یه روز بیا مثلا ما متوجه بویم که خوش رفت شاید ننم هیچ وقت نبخشش. چون خیلی زد دو. چون خیلی واقعا مثلا اون موقع ما بچه بیام خیلی بچه بیام که کام یه 9 سالم بیاد اون موقع 8-9 سالم بیاد. بعد مثلا تعریفی که مثلا ننه میدیون چادری که به سرش ایوری گشته خوشمونی کلانتری مو کلانتری ارمو ای شهر مو او شهر همه شهر و گیر بستم مثلا سختیش دیوم شد سختی کشید. همین بچه 6 ماش بی دایم 6 ماش بی تو بوش رمت پاره. بچه هم داری یعنی؟ نه دایم خوش 6 ماش بی که بوش رمت پاره. یعنی بچه یتیم بی بزرگ. یعنی هم ننم خیلی زحمت کشی که مثلا بزرگشون کرد. اینطوری نبی که مثلا همینطوری بیان گو بالا سرشون بود. بیا تو. سلام. بزن. آرمه سلامت توی. خیلی گردیم. خب به سلامتی بشین. بیا بشین. چه کرده؟ حکم قانونیش هم افغانش؟ خب سلامتی. پده هیچی نگو کرکو؟ نه هیچی نگویه. پده این همه دییسه پیل این خوش هم سپر قازده چه گوی بخواه؟ به تام بخشیم مجبورت کردم بره رضایت بی خاطر علی نه طوری زندگی نیست. خود بگذاری. حالا به قولی نگاه خدا شاید صلاح منی دیه بی که ما بتوان کمک ایدی کنم که ترک کنه چشکیلا بردمش کن. خب سلامتی. شناخت چوری؟ حالا راستی که خبره این؟ که خبره علی نازد کنی؟ ده امروز کارش که تموم کرده 3 صبح. خب سلامتی. خوشحال بیام سی بقیرم خیلی ناراحت بیام اتفاقا قولم دادیم خب پیگیر پروندهش بیام به که زنگ بیام قربون سلامتی. یه نخواستم بگم ننه بدبخت دیترش کرده؟ نه هیچ تامینه اومه باید کارمونه بکنی. یعنی چی؟ پیدولی تر کار بکنه؟ ایگو خوش نه تنها کار نیکه ایگو با کارمونه بکنی. درومه گو ما هیره خرج شیده ما غذا درست کنم سیش یه ظرف هم اینتره بشوره یه جایی نه اینتره جورو کنی یه نونی میتره بپزه و خیلی نارت رو بیام سیش میرنشی چی نگو پرمانی؟ اتفاقا یه نیم ساعتش خون رایام بدونی که ننم بفرنه رایام تداییم گم یه چه حرفیه بیام گو بلامونون سالرم و مال باش برخورد کنم حالا تا بینم من راست بیادی رو نه پری تره چشم بکن بچه چند چی نگو بچه منم داری ننم میره نیته بلا با همه او کار یکم این کرده جوشه کسی داشت به چه ثوابی بیشتر ولی دوره کوی گو دام خسته و بو بیان ننتونه بوریم گو فقط ننه منه فقط ننتون نیستن یون ها درومه باید که اما خون درس داریم مخش داریم زندگی داریم همش سرمون قور ما با اون موقع که دو تا زفته که خوبی ها دیتوری ها بیچه حسانسی دولو بدبخت خورد رو بیان اصولی همو بومش همون همه من برن چمشیرون بیام گودا یواش سکردم بیام کلن پنگلیش کبوش پشتشونش کسی چیزی کرم نگوی نفیسه مثلا گمپچه گو پدر بستم بکم راستی گو دروی گو به نظام جنجاش گو پدر بستم وازی بهش که نگو نه همون جنجاش ازش بلا
حالا حساب شد رسون نون اسم مینا حالا برم برسم و میزنم به دهنش خون بیاره بالا شما گناه تو بگو فرض کن داغ با ایطوری کنی با این دولو شما به خدا گناه داره بخیر چه کنیم؟ نگیم بگویم نه نیگم تو باید ولی ایگم همون روز خوندیم بدنش که بود بیستیشی بدنش که بود بیای و بینا من خواب بیشی واقعا شو و همون رومه یه بیان و همون رو بیان و همون بومش همون بومش همون بیان و گدا یواش کن سی چی سی کردم بیان پشتشونش که بود پرلیش که بوده گدا پایلون بعد کنی ترام